الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الصلاة والسلام علی خیر خلقه و اشرف بریته حبیب اله العالمین ابی القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین المعصومین المکرمین سیما بقیة الله فی الارضین. اللهم اجعلنا من انصاره و احضانه و من المستشهدین بین یدیه. شهادت مظلومانه امام جواد امام محمد تقی علیه السلام رو خدمت حضرت بقیة الله الاعظم صاحب امشب و صاحب این مجلس عزا و خدمت همه شما دل بستگان و علاقمندان اهل بیت تسلیت عرض میکنم. ابتداءً عذرخواهی میکنم از دوستان اندونزیایی زبان که من به زبان فارسی صحبت میکنم. اگر در طول این صحبت نکته قابل توجهی به نظر آقای عبدالله بیگ، استاد عبدالله بیگ رسید که لازم باشه ترجمه بشه برای دوستان، انشاءالله بزرگواری میکنند و انتقال میدن. قال علیه السلام العبودیت جوهرة کنها الربوبیه. امام صادق علیه السلام یک فرمایشی رو فرمودن که به عنوان مطلع صحبتم برای برادران و خواهران در این شب شهادت و شب وفات امام بزرگوارمون بیان میکنم. حضرت فرمودن جمله خیلی کوتاهی: العبودیت جوهرة کنها الربوبیه. عبودیت، بندگی، یک جوهر و یک ذات و یک طبیعتیه که اگر به باطنش فرو برید و اگر درش عمیق بشید و اگر بهش متحقق بشید اون دیگه ربوبیته و خداوندگاری است به اصطلاح. یعنی کسی که عبد واقعیه در واقع ربه. کسی که رسم بندگی خداوند عالم رو به جا میاره این در واقع خداوندگاره. از لحاظ بحث‌های عرفانی و معنوی هم این موضوع قابل اثباته که عبد، عبودیت و بندگی خدا برای انسان یک نورانیتی میاره. انسانی که پا روی خواسته های خودش میذاره، این اراده خودش رو، گام خودش رو روش میذاره روی این اراده خودش و اراده خدا رو بر اراده خودش غلبه میده، این یک پاکی به دست میاد، یک نورانیتی به دست میاد. این نورانیت محصول ظهور اسم پروردگار عالم در ذات خودش. انسان اگر وقتی که نفسش تقاضای میکنه، خواسته ای داره، میخوام الان چشمو بندازم نگاه کنم به یک منظره حرام، خدای نکرده بخوام به نامحرم نگاه بکنم، جمال زیبایی داره، این نفس طلب میکنه، اراده میکنم که این کار رو بکنم، یه لحظه به یاد خدا میفتم، ببینم اراده خدا در تعارض با اراده من. خدا نمیخواد، میگه نکن، نفس میگه بکن. این امر میکنه، اون نهی میکنه. اگه خدا توفیق بده من این اراده خودم رو لگدمال کنم، بگم خدایا به خاطر تو از این گذشتم، خدایا میخواستم الان یه چیزی در
طعن نسبت به فلانی بده، قیمت فلانی رو بکنم. چون گاهی وقتا نفس میگه که آقا بد بگو فلانی بهت اهانت کرده، فلانی چه کرده، اینجا جاشه که لگد مالش کنی، شخصیتشو بکوبی، بعدشو بگو، ظاهرش هم درست کن که خیال نکنن میخوای غیبت بکنی. نفس میگه این کارو بکن، بدی فلانی رو بگو تا خوب جلوه کنی، دیگری رو خراب کن تا خوب نزد دیگران جلوه کنی. خدا میگه این کارو نکن، خدا میگه نکن، نفس میگه بکن. دو تا اراده در تضاد با هم. وقت آدم پاشو میذاره رو این اراده خودش، میگه خدایا به خاطر تو از این گذشتم، مال حرام میگه خدای نکرده خیلی چرب چیلی و خوبه، پا داده کسی هم خبر نداره. نفس میگه این خوبه، بالاخره تو زندگی داری، آینده داری، بچه داری، هی جفت و جور میکنه، یه دلایل منطقی و خوبه میخواد پشت هم ردیف بکنه. خدا میگه این کار رو نکن، اراده خودم رو له میکنم، نفس سرکش خودم رو لگامش رو نگه میدارم، میگم خدا به خاطر تو از این مالم گذشتم، خدای به خاطر تو از این حرام گذاشتم، خدای به خاطر تو از اون حرام گذاشتم. این عبودیت، این بندگیه، این از خود گذشتنه. اینجا اون وقت جای نفس که جا باز میکنه، وقتی شما اراده خودتو کنار میذاری، اراده خدا حضور پیدا میکنه تو این نفس. اراده خدا حضور پیدا میکنه، خود اراده خدا. یعنی وقتی غیبت رو نکردی، خود خدا اومد تو دل، جا گرفت، صابونه اومد تو دل نشست. نفس تا الان نفس قاسم این جان بود، اون قلب مال خدا بود، نفس اومده بود جا گرفته. شما زدی بیرونش کردی، اراده خودت رو از این خونه بیرون کردی، دید چو بیرون رود فرشته در آید. همونجا خدا اومد داخل. این نور حضور نور کیه؟ نور خدا. نور خدا که اومد، خب این دیگه میشه قلب المؤمن عرش شد. نور اومد جای دیگه. خدا یه من غیبت رو نکردم، امروز عجب حالی دارم. خدا یه این نگاه حرام من دیروز نکردم، عجب حالم عوض شد. من چرا اسم امام حسین تا دیروز می اومد هشتم جاری نمیشد، اما از دیروز تا حالا که پا رو به این نفس گذاشتم، این دو تا کار حرام که پا داده بود و اینا رو انجام ندادم، چطور این دلم رقت پیدا کرد؟ چطور اسم امام حسین دلم رو تکون داد؟ این همون جوهره است که وقتی عبودیتش ظهور بکنه، عبودیت وقتی تحقق پیدا بکنه، صاحبخونه میاد تو این خونه و حقیقت اسماء و صفات صاحب البیت، صاحب اون اراده عالی در جان آدم ظهور پیدا میکنه. اون وقت عبد تبدیل میشه به رب. انتم الصراط الاقوم. ما به همین اهل بیت میگیم که شماها اون راه اساسی هستید، شماها مظهر رزاقید، شماها مظهر علیمید، شماها مظهر. امام صادق علیه السلام فرمود والله نحن الاسماء الحسنی. به خدا قسم اون اسماء حسنایی که در آیات شریفه قرآن آمده که خدا رو به اون اسما صدا بزنید، به خدا قسم اون اسماء حسنا ماییم. یعنی چی؟ یعنی ما ظهور اسماء و صفات خداییم. این قلب ما به خاطر اون عبودیت، به خاطر اون پاک شدن از اون گناهان، این قلب زمینه پیدا کرده، این آینه صاف شده، نور خدا افتاده توش، همه جای آدم روشن کرد. بکم فتح الله و بکم یخته. ما میگیم خدا هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن. خدا اول همه چیزه، آخر همه چیزه. خدا ظاهر همه چیزه و باطن همه چیزه. یعنی خدا همه چیزه، هیچ تو عالم بیرون از خدا نیست. بعد اون وقت در
زیارت جامعه میخونیم که بکم فتح الله و بکم یختم. این تفسیر همون هو الاول و الاخر و ظاهر و الباطن. بکم فتح الله، خدا عالم رو که ظهور خودشه و جمال خودش رو میخواد نشون بده، با شماها نشون میده. ای حسین بن علی، ای علی ابن موسی، ای محمد ابن علی، ای بزرگواران، ما ایمان داریم به این معنا که بکن فتح الله، عالم رو خدا با شماها آغاز کرده. هو الاول، ظهور هو الاول شما دیگه، اول از همه چیز خداست. ظهور این اولیت هم اهل بیت. بکن فتح الله، با شما خدا گشوده کتاب گشوده. و بکن یخته، هو الاول و الاخر، با شما هم دایره وجود خدا میبنده. حقیقت وجود با شماها شروع میشه، گل وجود با شماها شکفته میشه، نورش پخش میشه، عطرش همه جای عالم رو میگیره، بعدم با شماها جمع میشه. عالم قیامت میشه حقیقت پیغمبر خدا و اهل بیت پیغمبر خدا. میشه اون حقیقت حضرت زهرا که داره در روایت که میاد دونه دونه محبتش، وقتی سریان محبت حضرت زهرا و پیروان اهل بیت، دونه دونه پیروان اهل بیت میاد در اون عرصات قیامت دونه دونه، مثل یک پرنده‌ای که دنبال بچه‌هاش میگرده، مرغی که دنبال بچه‌هاش میگرده که دانه در دهانشون بذاره، ماها رو دونه دونه انشاءالله میاد نجات میده. بکن فتح الله و بکن یخته، هو الاول و الاخر. هو الاخر، ظهور هو الاخر چیه؟ علمه اهل بیت. چرا؟ به خاطر اینکه العبودیت و جوهرت کن هر ربوبیه. چرا اینقدر اینا قیمت پیدا کرده؟ چرا اینقدر اینا ارزش پیدا کرده؟ چرا اینقدر وقتی اسمشون میاد ما اشک از چشمانمون جاری میشه؟ چرا وقتی صداشون میزنیم جواب ما رو میدن، میتونن همه کار بکنن؟ ربوبیت دارن، اینا ربوبیت نسبی دارن. چرا؟ چون عبودیت داشتن، خودشونو زیر پا گذاشتن، نفس رو زیر پا گذاشتن. این بزرگواری هست به نام علی بن جعفر، پسر امام صادق، برادر امام کاظم علیه السلام. این بزرگوار از روات اصحاب ائمه است، از علمای بسیار برجسته و پاک اهل بیت علیه السلام. ایشون در روایاتی که ما میبینیم در کتاب وسائل در تابعیدی الی ماشاءالله از این بزرگوار روایات نقل کردن و سوالاتی که کرده از اهل بیت علیهم السلام، اینا رو که وقتی جمع میکنه آدم میبینه بخش عمده ای از فقه رو به خودش اختصاص میده. یک کتابی هم هست به نام مسائل و علی بن جعفر که تمام سوالاتی که از اهل بیت کرده اینا رو از علمای خیلی برجسته، ائمه خیلی بهش اهتمام دارن، خیلی بهش توجه دارن. فرزند امام صادق، برادر امام کاظم، عموی حضرت رضاست و عموی پدر امام جواد ماست. یه پیرمرد محاسن سفید، عالم نمره 1 عالم اسلام، مورد احترام همه، در مجلس نشسته در مسجد مدینه. یکی از شاگردانش میگه من 2 سال بود خدمت آقا تلمذ میکردم و حضرت به ما درس میدادن. روایتی که از برادرشون امام کاظم اون روز بحث ما بود که داشتن نقل میکردن، یک باره ما دیدیم حال علی بن جعفر منقلب شد، در مسجد مدینه داره درس میده. یک باره دیدیم که خودشو جمع کرد، تمام قامت ایستاد به طرف در مسجد رفت، نگاه کردیم یه آقازاده 5-6 ساله، 7 ساله، 3 ساله، 4 ساله. اون تاریخ رو که ذکر نکرده نشون نمیده که حضرت جواد چند ساله بوده، اما با توجه به اینکه ذکر میکنه که یک کودکی بود و نوجوانی بوده، این معلوم میشه که سن خیلی سن پایین. میگه ما نگاه کردیم دیدیم که این پیرمرد عالم بزرگوار مورد تأیید و تأکید امام صادق، امام کاظم، امام رضا، این اومد دم در
کفشاشو بعد از اینکه اونجا رسید از پا در آورد، با تعبیر سیدی و مولای به این کودک 3-4 ساله 5 ساله سلام کرد، عرض ارادت کرد، دلا شد، دست این آقازاده رو بوسید، دست این آقازاده. میگفت همه ما تعجب کردیم. ظاهرا اونا اطلاعی از حقایق امامت و اینها راجع به امام جواد نداشتن. به علی بن جعفر، به آقا علی بن جعفر عرض کردن آقا شما چطور اینطور؟ حضرت فرمودند که ایشون فرزند حضرت رضاست. گفتن شما عموی پدر ایشون هستی و ایشون کودکه، شما چرا دست ایشون رو ببوسید؟ من این عبارت علی بن جعفر رو بخونم تا ما ببینیم واقعا عبودیت یعنی چی؟ اینکه اراده خودش آدم زیر پا بذاره و چه لذتی هم داره، این یعنی چی؟ فرمود شما چی میگید؟ اذا کان الله عز و جل لم یؤهل هذه الشیبه و اهل هذا الفتى و وضعه حیث وضعه انکر فضله نعوذ بالله مما تقولون بل انا له عبد. ایشون فرمود اعتراض کردن که شما چرا این کارو کردید با این کودک؟ ایشون فرمود اذا کان الله عز و جل لم یؤهل هذه الشیبه، یه دستی به محاسنش کشید، گفت اگر خدا نخواسته باشه که این پیرمرد ریش سفید خودشو، این پیرمرد ریش سفید اهلیت برای امامت نداشته باشه و خداوند اراده نکرده باشه که مثل منی به امامت برسه. میدونید این از کار یوسف کمتر نیست، اون زمانی که این نفس رو زیر پا گذاشت و زلیخا رو کنار زد، کمتر نیست. این حجاب علم، پیرمرد، آیت الله برجسته. ما الان چی میگه مرجع تقلید؟ مرجع تقلیدهای ما افتخار میکنن شاگرد علی بن جعفر باشه. وقتی اسم علی بن جعفر میاد اصلا انگار که اسم خود امام اومده، اینقدر احترام میکنن. این پیرمرد با این همه جلالتش وقت این نفس رو یک بار زیر پا گذاشت، دست این آقازاده رو بوسید. این نباید در واقع مصداق اون العبودیت و جوهرتون کنها الربوبیت. همه داستان عالم، همه داستان پیامبرا و از یه طرف اولیاء خدا، این هم یه طرف شیطان و نفس و اینا همش داستان اینه، تعارض دو تا اراده من به عنوان نفس، نفسی که به لجن میکشه آدم، به انحطاط میکشه، به بدبختی میکشه، با اراده خدا، اراده الله، اراده نور، اراده اسماء جمال و جلال حق. اگر پا رو این نفس بذاریم، اگر پا رو این خودمون بذاریم، اگر یه جایی از خودمون بگذاریم، تونستیم تو این مبارزه جون سالم به در تونستیم یه ظهوری از اسماء اراده خدا داشته باشیم، این آینه وجودمون اگه بتونیم یه خورده این لکه ها رو به لطف امام جواد امشب پاک بکنیم، بازی رو بردیم. امام جواد بزرگواره، آقازاده است، اراده خدا در وجودش غلبه داره. امشب متوسل به ذات مقدسش بشیم. یک کسی اومد خدمت امام جواد عرض کرد آقا جون این مرض بدی من دارم و خواهشم اینه که از خدا بخواه این مرض رو از من بهره دار. حضرت فرمود چیه؟ عرض کرد که رسول الله مرض من اینه که عادت به گل خوردن دارم. هنوز هم هستن بعضی ها بیماری دارن، گل یا خاک میخورن، هر چی هم کردن این برطرف نشد. شما یه دعایی بعد از این مدت حضرت مجدد دیدنش فرمودن که آقا چطور شد؟ عرض کرد یا رسول الله اون مرض برطرف شد به اراده امام جواد علیه السلام. اینا کارسازی، اینا اراده خدا، العبودیت و جوهرتون کنها ربوبیت، اینا ربوبیت دارن. حالا دیگه به اذن الله، به اذن الله. لذا
هرچی خواسته داریم، هرچی نیاز داریم، هرچی کم و کس داریم که خودمون از عهده‌اش بر نمیاد، بریم در خونه اینا، از اینا درخواست بکنیم، اینا به ما جواب. از امام جواد اگه بخوایم بگیم، به کتاب کافی مراجعه میکنیم. در کتاب کافی مواردی رو راجع به عظمت‌های معنوی و روحی امام جواد ذکر میکنن، از مظلومیت‌هاش، از عظمت‌های روحی، از معجزات و کراماتی که حضرت در واقع داشتن، که توی فرصت کوتاه که وقت زیادی هم نداریم، من یکی دو تا از این موارد رو نقل بکنم، معطر بشیم به عطر وجود امام جواد که به دست همسرش به شهادت رسید، مظلومانه، معصومانه. و ما هم که حالا تو این ولایت قربت اینجا دور هم جمعی، انشاءالله از برکات اون نورانیت بیشتر بهره‌مند بشیم. خدا خیر دنیا و آخرت رو بده به جناب آقای حکیم که بانی این مجلس، فرزند حضرت رضا صلوات الله و سلام علیه هستن و امیدواریم که خدا خیر دنیا و آخرت، اون چی که به مصلحت ایشون هست و مورد دعای ایشون هست، انشاءالله مقدر کنه برایشون و برای همه ما رو انشاءالله دستمون رو از دامان اهل بیت کوتاه نکنه. در ارتباط با امام جواد علیه السلام نقل میکنه که وقتی حضرت در شهر مدینه که بودن، معتصم کسی رو برای اون شهر معین کرده بود برای اینکه بتونه کنترل مدینه رو در اختیار داشته باشه و نگذاره که پیروان اهل بیت تاثیرگذاری داشته باشن در تغییر حکومت، به نام عمر آل فرج. این کسی بودن بسیار ستمگر و نادرستی بود و خیلی از پولهای بادآورده و ثروت‌های اندوخته این طرف اون طرف رو جمع کرده بود و خیلی برای خودش شخصیتی رو سعی داشت ایجاد بکنه. نسبت به حضرت هم خیلی سخت گیری داشت. یه وقتی با حضرت اومده بود صحبت می‌کرد، یه جسارتی به حضرت کرد، گفت من فکر می‌کنم شما مستید، در حالت عادی نیست. حضرت یه دعایی کرد برای این، فرمود که خدایا تو میدانی که من الان زبانم روزه است، پروردگارا به این عمر آل فرج طعم ذلت و خاری و اسارت رو بچش. مدتی نگذشت، این عمر آل فرج که خودشو در اون اوج میدید و قدرتی کسب کرده بود و تونسته بود شهر رو اونطور به دست بیاره، مورد غضب واقع شد. دوره متوکل بود، حالا این موقعی که دیگه مورد غضب واقع شد. متوکل یه بار دستور داد تمام این ثروت اینا 150,000 دینار از مال خودش رو گرفتن، از مال برادرش 120,000 دینار. 120,000 دینار یعنی 120,000 تا سکه، مثل سکه های آزادی ما 120,000 تا از دینار و 150,000 تا از سکه های برادرش. مرحله دوم متوکل دوباره فرستاد دنبالش، گفت بگیرینش بیاریم. آوردنش، تاریخ نوشته 6,000 پس گردنی به پس گردن این آدم زدن و در بار آخرم یه بار دیگه دوباره آوردن، یه بار دوباره بار آخرم آوردنش، اینو کشون بردنش به طرف زندان که اونقدر در زندان موند تا مرد. تأثیر نفس آقا امام جواد و تأثیر حتاکی و اهانت به حضرت، این از این طرف. یه داستان دیگه رو باز در کافی نقل میکنه راجع به حضرت جواد علیه السلام که یک کسی میگفت که من در شهر سامرا بودم، در سامرا که الان هم متاسفانه کسایی که میرن دیگه برای زیارت داخل سامرا نمیشن به خاطر جو امنیتی و اینها. قبر امام هادی امام مظلوم میگه من در سامرا بودم، گفتن که یک کسی رو گرفتن آوردن زندان، این فرد ادعای نبوت رو به جرم اینکه ادعای نبوت میکنه
آوردن زندان. من پرسجو کردم دیدم حرف بیخودیه، اینو خواستن بگیرنش و زندانش بکنن. سر صدای مردم در نیاد گفتن که این آدم ادعای نبوت میکنه. ما در تاریخ خودمون هم داریم، مثلا در دوره قاجار، در دوره ناصرالدین شاه، اینها هر کسی مخالفت با شاه داشت و چی میکرد، نه اینکه اون زمان بحث بابیگری و بهاییگری و اینا بوده، هر کسی که با سیستم حکومتی مخالف بود تهمت بابیگری بهش میزنن. بابیگری هم به معنای ارتداد بود، یعنی این دیگه در واقع از نظر حیثیتی نابوده، همه کار با این میشه بکنه. اون دوران هم اینجور بوده، یعنی این سیاست‌های اجرا شده از دوره‌های قبل. گفتن این ادعای نبوت میکنه. خب مردم مسلمانن و عقیده‌ای به اسلام دارن و به نبوت، هر کی هم ادعای نبوت بکنه واجب القتل و خونش باید ریخته بشه. این مقدمه کشتن. من فهمیدم این اصلا اینطوری نیست، داستان شده. علاقمند شدم برم و زندان و ببینم داستان چیه. رفتم و خب زندان ها مثل الان چیز نبود که اینطور سیستم های پیچیده و اینها، که اگر مثل الان بود باز ارتباط با زندانی غیر ممکن نبود. میگم من رفتم با اون زندانبان از در رفاقت وارد شدم و گفتم میخوام این زندانی رو ببینم. بالاخره ممکن شد ببینم. رفتم و ازش پرسیدم که داستان چیه؟ چطور اینجایی؟ گفت من در رأس الحسین دمشق. میدونید معروفه که سر حضرت سیدالشهدا علیه السلام در شهر دمشق که الان در داخل اون مسجد بزرگ دمشق در اونجا واقع شده. حالا اون موقع شاید بیرون از مسجد بود، ولی الان در داخل مسجد امویه یه جایی به نام رأس الحسین. در مصر هم باز گفته میشه که سر حضرت سیدالشهدا اونجاست، اونجا هم رأس الحسین داره. این آقا میگه که من در رأس الحسین مشغول عبادت بودم، یه وقت یه آقایی آمد به من گفت پاشو بریم. گفت من باهاش همراه شدم. یه لحظه که گذشت دیدم داخل مسجد کوفه، در شهر کوفه، دمشق کجا، کوفه کجا. حضرت به من، آقا به من فرمودن شما اینجا رو میشناسی؟ گفتم بله، اینجا مسجد کوفه. معلوم میشه این فردی که حالا همراهی حضرت میکنه چیه هست؟ خب بله من میدونم اینجا مسجد کوفه است. میگو حضرت آقا نماز خون؟ نمیشناسی. آقا نماز خون، منم نماز خوندم. بعد یه لحظه ما چشم برگردیم می‌بینیم در مسجد النبی. در مسجد النبی حضرت نماز خون، من نماز خوندم. لحظه دیگری گذشت، نگاه کردم دیدم با ایشون در بیت الله الحرامی. حضرت طواف کرد، من طواف. آقا نماز خوند، من نماز خوندم. اعمال انجام دادیم، حج رو به انجام رسوندیم، تموم کردیم. میگه سال دیگه دوباره در همون رأس الحسین من مشغول بودم. آقا اومد به من فرمود پاشو بریم. دوباره رفتیم و دوباره در مسجد کوفه، در مدینه النبی، در بیت الله الحرام اعمال حج کار به اتمام رسید. میگم یه دفعه به خودم اومدم، من 2 سال با این آقا دارم میرم، این کرامات رو دیدم، این طی العرض در یه لحظه از کجا به کجا منو میاره. چطور من تا حالا اسم این بزرگوار رو نپرسیدم؟ ازشون پرسیدم آقا به حق اون کسی که این قدرت رو به شما داده که با من اینجوری رفتار کنی و این امکان طی العرض رو به شما داده، به من بفرمایید شما کی هستید و خودتون رو معرفی. حضرت فرمود، آقا فرمودن که من محمد ابن علی رضا هستم، من امام جواد. میگه آقا از من جدا شد. بعد من این داستانم معروف شد، گفتم که من 2 سال دارم این کار میکنم. اون وقت حاکم سامرا که من اومدم اینجا این فهمید و من رو گرفته و در اینجا زندانی کرد و گفتن این چون من پیرو اهل بیتم، اینا الان به من گیر دادن و من رو در زندان و به اسم این که ادعای نبوت رو. میگه من بهش گفتم که خب شما یه کاری بکن، من این حاکم سامرا رو میشناسم، شاید گزارشی که در مورد تو بهش دادن این گزارش اشتباه بود، یه چیزی بنویس یه چیزی بنویس من ببرم به این حاکم سامرا بدم، شاید در وضع تو تغییر ایجاد. خب خیلی خوب.
یه نامه برداشت نوشت به حاکم سامرا که آقا من داستانم اینه، هیچ ادعای نبوت و امثال اینها ندارم، قضیه هم یک قضیه دیگری است، من با یک کسی ارتباط دارم که اینجور قدرت معنوی و الهی رو خدا بهش داد. میگفت اون نامه رو خوند و خیلی عصبانی شد، داد زد که اش بگید اگر اون آقایی که میتونه این کار رو برای این انجام بده که قدرت تغییر ارض داره، به تمسخر به اون آقا بگی که او رو از این زندان اینجا نجات بده. میگم من بهش خبر دادم، بهش گفتم من رفتم پیگیری کردم به نتیجه نرسید. میگفت روزا میرفتم سر میزدم، چند روزی بعد رفتم دیدم که زندانبانا به دست و پا افتادن، شلوغ رو چی شده؟ گفتن اون زندانی که اینجا بود از دیروز تا حالا این گم شده، این دیگه نیست، رفت، معلوم نیست کجا رفت، کی برد، نه در باز شده نه چه اتفاق، این زندانی نگرد. حضرت کرامت کرد و اون از اونجا برد. اینا گوشه های کار ائمه ماست، اینا کارهایی که اولیاء ما که خودشونو در واقع یکی از خیلی همت بکنن که از شیعیان ائمه بدونن این کارا رو میکنن. مرحوم نخدایی که دیگه الا ماشاءالله ازش شنیدیم، اولیاء دیگه خدا، اینا یه شاههایی از شاههای وجودی ائمه ما علیهم الصلوة و السلام هست. اینقدر اینا نورانیت دارن، برکت دارن، معنویت دارن، همش حال اینه که خودشون زیر پا گذاشتن، نفس رو زیر پا گذاشتن. به مرحوم عرض می شود که آشیخ رجب علی خیاط گفتن آقا چی شد که شما به اینجا رسیدی؟ باطن رو میبینی، برزخ رو میبینی، با اولیاء خدا ائمه ما ارتباط داری، چی شد شما به این کار رسیدی؟ گفت خودم رو زیر پام گذاشتم، نفسم به هم رجوع کرد، یک موردی بود، موردی نفسانی بود، نفس رو زیر پا گذاشتم، ارتباط با نامحرم، نفس رو زیر پا گذاشتم، اینجا رسید. هر کی رو شما برگردید یک مورد نمیتونید پیدا کنید تو اولیاء خدا که این خواسته های نفسش رو اجابت کرده باشه، به این کرامت و به این عظمت رسیده باشه. خدا به حق امام جواد علیه السلام، اینایی که نفس گیرا دارن، اینایی که پیش خدا قرب دارن، منزلت دارن، عزت دارن، اینایی که تمام وجودشون بندگی خدا بود، از خدا بخوایم در این امشب همونطوری که امام جواد دعا کرد اون مریض رو، اون مرد مسنی که دیگه از عادتش نمیتونست جدا بشه، گفت یا رسول الله دعا کن من دیگه این عادت رو کنار بذارم. حضرت دعا کرد این عادت رفت. ما هم دیگه سنمون به جایی رسیده دیگه عادتهای بد خودمون و کنترل نفس خودمون اونطوری نمیتونیم داشته باشیم، دیگه از دست خارجه. جوانا الحمدلله خدا توفیق بهشون داده، میتونن راحت عوض کنن خودشون. من خودمون میگه خیلی سخته، گاهی وقتا با خودم کلی کلنجار رفتم که عادت بدی که دارم، عادت بدی کنار بذارم. خسته شدم از این عادت. این عادت مثل یک پیله‌ای شده دور روح من، نمیذاره این روح کشش پیدا کنه، بالا بره، اوج میگیره. اما هرچی با خودم برمیرم ببینم زورم نمیرسه، سن بالاست، این مثل درخت پهناور شده، پیله محکم، هر تکونش میگه تکون نمیخوره. این به دست پرقدرت امام جواده که باید عوض بشه. از خدا بخوایم انشالله این عادتهای نادرست از ما ببره، انشالله توفیق ترک گناه رو به ما عنایت بکنه، چشممون رو، گوشمون رو، زبانمون رو، این دل و فکرمون رو انشالله تحت کنترل خودش میگیره. از ایشون بخوام انشالله اون نفس معنوی که دارن از خدا بخوام دست ما رو بگیرن، از این قبر رو، از این پیله دنیا پرستی و ماده پرستی و تعلق به دنیا ما رو بیرون بکشن، زنده‌مون کنن، مثل پروانه‌ای که به طرف شمع حقیقت میره. ما این پروانه وجودمون انشالله در بیاد از این پیله، بره دور شمع وجود امام حسین اهل بیت بچرخه، لذت ببره. آدم این پروانه خودش رو میگرده به سینه آتش میزنه،
از به آتش کشیدن خودش هم لذت میبره، میسوزه. این سوختن ها خیلی قیمت داره. ازشون بخوام انشالله این سوختن ها رو به ما یاد بدن. اینا سوختن به اینجا رسیدن. از سوختنی که آدم به اینجا میرسه. عبودیت، العبودیت جوهرتون کن محرم. السلام علیک یا ابن رسول الله، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن السادة مقرب. امشب شب شهادت امام جواد ماست که مسموم دست اون ناپاک همسر شد. روزش رو برامون خوندن، استفاده کردیم، فیض بردیم. لبهای آقا امام جواد از تشنگی خشک شده امشب، مثل فردایی هرچی صدا بدن حضرت جواد آبی بطلبی کسی جواب نباشه. در شهر بغداد، دور از مدینه است، غریبه، مظلومه. امام حسن مجتبی مظلوم دست همسر بود، اما کنارش زینب سلام الله علیها بود. زینب رو صدا کردن، آمد کنار بدن برادر، با برادر صحبت کرد، برادر رو دلداری داد، کمک کرد به برادر. اما جانم به قربانت آقا امام جواد، ای عزیز و ای نور چشم پیغمبر که در اون لحظه های جان دادن کسی نبود پاسخگوی نیازهای شما باشه. همه ما بریم کنار قبر ابا عبدالله الحسین سید الشهدا، اون ابا عبدالله که همچون فرزندان عزیزش او هم لب تشنه از دنیا رفت. صلی الله علیکم یا اهل بیت النبوه. راوی میگه دیدم لبهای ابی عبدالله تکون میخوره. قبل از این وقتی که علی اکبر آمده بود از پدر مجدد از میدان آمد که بابا لبهام تشنه است، جانم تشنه است، لبها خشک شده، یه مقدار آب میخوام. میگن ابی عبدالله این زبان رو در درون دهان فرزند چرخوند. یعنی عزیز دلم ببین بابای پیر لبهاش از تو خشکتره، او از شما تشنه تره. علی اکبر رفت، آب به اهل بیت نرسید. امام حسین بر روی زمین افتاده، اونی که نیزه داره با نیزه میزنه، اونی که شمشیر داره با شمشیر میزنه، اونی که با سنگ میزنه. بدن ابی عبدالله بر روی خاک افتاده. راوی میگه دیدم لبهای آقا تکون میخوره. گوشم نزدیک لبها کردم، دیدم ابی عبدالله عرض میکند به خداوند عالم بود سواک، الهی رضن برضایک، الهی رضن به قضایک، لا معبود سواک. نمی کنه، درجه نمیزنه، احساس تسلیم نمی کنه. خدایا ممنونتم، به رضای تو راضیم، نفس رو زیر پا نهادم، اراده تو رو بر همه اراده ها غلبه دادم. حسین زنده ماند. اهل بیت النبوه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Secara ringkas saya akan menyampaikan beberapa poin yang beliau sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita sekalian. Beliau menyampaikan sebuah hadis Imam Ja'far Shadiq alaihissalam yang artinya kurang lebih penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah sebuah eksistensi yang esensi dan intinya adalah ketuhanan. Artinya seorang hamba, seorang manusia ketika taat kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika menjadikan Allah sebagai satu-satunya Tuhan dan keinginannya semua adalah keinginan Tuhan, maka dia pun akan menjadi manusia ilahi. Kita manusia yang punya hawa nafsu, ketika kita tekan hawa nafsu kita tidak ikuti keinginan hawa nafsu kita, namun kita jadikan semua keinginan kita adalah keinginan Allah, maka kita pun akan menjadi manusia yang punya sifat-sifat ketuhanan. Ketika Allah mengharamkan kepada kita untuk melihat lain jenis, maka kita tahan mata kita dan kita ikuti keinginan Allah untuk tidak melihatnya. Ketika Allah melarang kita untuk membuka
aib orang lain, kejelekan orang lain, kita tahan untuk tidak membicarakannya. Dan ketika Allah melarang beberapa makanan haram, kita tahan untuk kita tidak mengikuti hawa nafsu kita untuk memakannya. Maka berarti hawa nafsu kita menjadi keinginan Tuhan, tempat keinginan Tuhan, dan itulah kita kembalikan kepada pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita pun akan menjadi salah satu daripada jelmaan Tuhan di atas muka bumi ini. Sebagaimana para imam alaihimussalam yang banyak dalam hadis dikatakan mereka adalah manusia-manusia ilahi di muka bumi, manusia-manusia yang menjelmakan keinginan-keinginan Tuhan di atas muka bumi. Oleh karena itu mereka juga disebutkan sebagai awal dan akhir, sebagaimana Tuhan yang awal dan akhir. Dalam sebuah hadis Imam Ja'far Shadiq alaihissalam bersabda, demi Allah, kamilah adalah Asmaul Husna, kami adalah penjelmaan daripada nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mulia. Beliau kemudian membawakan sebuah kisah salah seorang sahabat atau yang juga adalah anak Imam Ja'far Shadiq alaihissalam yang bernama Ali bin Ja'far, yang semua atau hampir semua Sadat Sayyid Indonesia itu adalah keturunannya bersambung kepadanya. Suatu hari dia yang telah punya majelis di Masjid Madinah, dia yang sudah terkenal sebagai orang yang paling alim di zaman itu, kemudian datang seorang anak kecil yang berumur sekitar 5 tahun pada saat itu, 3, 4 atau 5 tahun, 6 tahun yang disebutkan dalam buku sejarah. Kemudian Ali bin Ja'far datang, yang sudah berjenggot putih itu datang dan menyalami si anak kecil tersebut dan mencium tangannya. Orang yang hadir di saat itu mengatakan, kenapa engkau mencium tangan anak kecil ini? Bukankah dia adalah cucu daripada pamanmu? Kemudian dia mengatakan, betul, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menjadikan di jenggotku yang uban ini sebagai kelayakan untuk menjadi imam yang harus ditaati, apakah aku akan memungkiri keutamaannya? Bayangkan, kata beliau, ketika orang sudah sampai kepada makam yang tinggi begitu, bagaimana dia dapat merendahkan dan dapat menekan segala keinginannya demi keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semua dapat menjadi yang demikian. Kemudian beliau ceritakan tentang beberapa kisah yang dialami oleh Al-Imam Jawad dan keutamaan-keutamaan Imam Jawad alaihissalam. Di antaranya adalah ketika seorang bercerita bahwa dia pernah ketemu dengan seseorang yang mengajaknya berjalan dengan cepat tanpa atau tidak lagi melewati waktu yang biasa dari Masjid Kufah ke Masjid Madinah dan seterusnya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala di malam yang mulia ini dapat menerima segala apa yang kita inginkan. Sebelum kita berziarah dan berdoa, marilah kita sedikit menyebutkan kisah tentang wafatnya Imam Jawad alaihissalam, di mana disebutkan dalam sejarah bahwa beliau adalah wafat karena racun yang diberikan oleh istrinya Ummul Fadl. Disebutkan dalam sejarah bahwa pada saat itu kamar beliau ditutup, dan kemudian orang yang setelah minum racun atau makan sesuatu yang beracun itu biasanya dia merasa kehausan. Dan Imam Jawad alaihissalam saat itu mengatakan haus dan memohon air, namun pintu tertutup, tak seorang pun dapat menolongnya dan memberinya air. Ini adalah pemandangan yang kesekian kalinya yang dirasakan oleh Ahlul Bait alaihimussalam, dari sejak Imam Hasan Al-Mujtaba, begitu juga Imam Hussein alaihissalam. Namun tentu beda apa yang dialami oleh Imam Jawad dengan apa yang dialami oleh Imam Hussein alaihissalam. Walaupun sama-sama kehausan, walaupun sama-sama tidak mendapatkan air dalam akhir hayatnya, namun Imam Jawad alaihissalam kemudian seperti biasa beliau wafat dan juga dikafani, disolati dan seterusnya. Namun ingatlah apa yang terjadi di Karbala. Imam Hussein alaihissalam setelah menemui ajalnya, beliau tidak dikafani, tidak disolati dan tidak dikuburkan. Namun jenazah tanpa kepala dibiarkan di padang pasir Karbala. Dan sejarah bahkan mencatat ratusan atau ribuan kuda menginjak-injak tubuh beliau. Dan seorang penyair mengatakan, kuda-kuda itu tidak tahu tubuh siapa yang mereka injak,
Andaikan mereka tahu bahwa tubuh Muhammad yang mereka injak, di tubuh mereka masih mengalir darah suci Rasulullah, di tubuh beliau masih mengalir darah suci Az-Zahra alaihi salam. Assalamualaikum ya Aba Abdillah, assalamualaikum ya ibna Rasulullah.